سلام دوستان، خوش اومدید به ویدیو جدید از چنل ما. دوستان عزیزم کامنت گذاشته بودن که در مورد روغن ریزی موتور چهاردنده طرف فلاور یا همون مگنت روغن ریزیش توضیح بدیم و چیکارش کنیم که این روغنش کلا این روغن ریزیش کلا از بین بره. تا آخر ویدیو همراه ما باشید. لایک سابسکرایب یادتون نره. دوست رو باز میکنی، دوست رو که باز کردی بعد فلاور رو باز یا هم مگنت نگاه کنید دوستان. بیشتر روغنی که از این ور میریزه از این قسمت میل دنده تایم هستش. اینو باید درستش کنیم. اگر اینو درستش کنیم باقی کارمون آسان میشه. میخواستیم فلاور رو باز کنین، میتونین با یه سوپاپ این قسمت بذارین بازش کنین. اگر دسترس داشته باشید این قسمت بذارید، این قسمت و این دیر میکنه و باز میشه. بعد میخواستیم که فلاور رو میخوام بیرون کنیم، چیکار میکنیم؟ اگر آچارش نداشتیم که فلاور رو بکشه بیرون، یه بوکس 10-8 یعنی که میله پشتین میذاری، یکم فشار میدی، این قسمت فشار دادی، یکی رو با چکاشی که روش میزنی، یا دو تاش میزنی، این میاد بیرون. در این قسمت 3 تا پیش داریم، اینا رو باز کنیم. بعد پیچ رو باز کردیم بچه. دو تا دلیل اصلی که این روغن میده دو قسمت هم. یکی اینه که از این کاس نباد یا روغن میده یا از این دور. دومی اینه که از این میل دنده تایم. خب بچه اگر میخوان اینو کلا حذفش کنیم، یعنی کلا از این قسمت روغن نده، میایم یه کاری انجام میدیم. مثلا ما چیکار میکنیم؟ میایم اینو کلا از این قسمت برش میکنیم. چیکار میکنیم؟ اینو حذف میکنیم. با چی؟ با سفنگ فرز اینو حذف میکنیم. کلا این قسمتشو، این قسمت رو که حذف کردیم بعد بهتون میگم که چیکارش کنیم. کلا این حذف میشه. این قسمت رو تراش میزنیم با این همسانت باشه.
دوستان دیگه اینو چرا تراشیدیم؟ به خاطر اینکه این کاسنباد موتور استارتی طرح استارت هستش که 5 دنده هستند، از همون کاسنباد هستش. میای به جای این کاسنباد و این اورنگی که این قسمت بودن، اینا را حذف کردیم. اینا را که حذف کردیم به جای اونا این کاسنباد میاد برای همیشه این قسمت قرار میگیره. این قسمت که قرار بگیره دیگه اگر این روغن بده میاد چیکار میکنی؟ فقط اینو باز میکنی. این قسمت دیگه لازم به تعویض کاسنباد نیست، فقط یه اورنگی روی این میذاری، بعد اینو جا میندازی. به همین راحتی. موتور ساده 4 دنده مشکل اصلیشون همین قسمت روغن ریزیشونه. اگر که روغن بریزن دیگه تقریبا روی 3 ماه یا 4 ماه، شاید زودتر یا دیرتر، شروع به روغن ریزی میکنه. دوستان اینو با نوار تفلون هم بزنید که زیاد نه، ولی یه کمی خیلی نه. چسب مازدا یا کاسپرو بهش میزنیم. اینا رو که باز کردید دوستان، این قسمت لیور، این کاسنباد لیور هم تعویض کنید دیگه که تا عیالتون راحت باشه. با پیجوشتی دوستو اینو بیرون کنید.
دوستان یه روش دیگه هم هستش که اگر میخواین کلا از این قسمت روغن ریزی میل دندتان راحت بشین، چیکار میکنی؟ این قسمتاشو میای پر میکنی با چی؟ خال جوش میدی. این قسمتا رو خال جوش که دادی بعد تراش بدی. تراش که دادین تو اگر این قسمت پوسته وسط گشاد باشه میای این کار انجام میدی. چیکار میکنی؟ گفتم این قسمتاشو جوش میدی، بعدم یه روی سنگ فرز اینو میبندی این قسمتشو، بعد با یه سنباته این گونه میگیری و طوری باشه که این قسمتاش با این چفت بشه، به سفتی داخلش بره تا خوب جواب بده، روغن ریزیتون کلا از بین بره. کارو میتونین انجام بدین تا روغن ریزی دندتان هم میله دندتان هم گرفته بشه. دوستان اگر از ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید و ما رو حمایت کنید تا ویدیوهای بهتر واسه شما دوستان عزیزون بسازیم.